قصه جوانی جور جان باید دانی با دختر عاشق شدن این کاری پهلوانی گفتگو با تلفن رس شده است بر عاشقان بر کس عاشق شدم و او را محقول شدم از برای عاشقی در غم و اندوه شدم میده میده گپ زدم گپکایی نق زدم دخترک دل بیافتن جایی و خوری کافتن برای یافتن من خود نقشه های ساختن همه کارا آغاز شد شناسایی پیدا شد در وقت شناسایی کنایی ها میا شد دخترک نامو چیای و علم گفت ملیکه ایتانی که هوش کردم چشماش سایی تاریکای خود به خود فکر کردم از او خود مدور کردم آخر آمد به پیشم عاشقی مجبور کردم رخسارهاش سگوشای بریده تار موشا خودکش پسان کرده مرا سرگردان کرده چشمکش آبی تره دخترک ما پای کرده با دقت نگاه کردم دختری که بود تره ملیکه گفت به عالم چرا این دم خاموشی با تو مگم ای یگید چی سیر رو میپوشی یک بچه خالصم درم نیاد پالیسم آرزو و حفظ هایم با تگی خاک رفت است دنیا وفا ندارد با کی وفا کی کرده است بدی گذشتی روزها زی دنیا رفت حلیمه دیگر کسی نخواهد زی غم پر است دل من چه روز آمد بر سرم کجا شدی همسرم غمی دنیا کشیدم با گریه پیسرم چی ها میگی ای یگی پوشکته بر سر و گیر با تو یک سخن دارم با جانم دوست میدارم ملیکه بین چی ها کرد در دامی خود اجا کرد کارهای عاشقی شد از همه خوب جا کرد با راهی شیطانگری یگیت از کار آزاد کرد نقشه های ملیکه همراهی نو چلیکه فروخ این است اتنا چیز خواهد همانا با فرمانی اتنا میکشه پهلوانا از خفای کار شود نباید تسلیم شود نجیب گمانه دارد یگید باور ندارد مرا گوش کن ای یگید پوشکت در سرود گیر اتنا این ملیکه همراهی نو چلیکه با فرمانی نو هر خوش علی مرا تون چرکش چی ها میگی سر دارم از این گپ ها بزارم مرا بر حالم گذار با آنها کار دارم فروخ اول تو گپ زن بیا در جانم نزن بگو کی اثر دارد با تو چی کارو دارد با تو میگم کبوتر تو را کی فرمان دارد خلد و نبین میترسد از ترس او میلرزد همه سر و اسرارا با پورگی او گپ زد یک به یک او دستگیر کرد تپانچه را از تیر کرد در ماشینش نشسته نوهنگوش را فکر کرد در آفیسی نوهنگوش پاسباناش یگید کش با حالی زاری خسته در پیشکش نشسته نوهنگوش گفت تو کیستی چرا اینجا می ایستی با تو حساب دارم با کس کار ندارم یگید غمی دیگر خود در راهی خود فریب خود از روی به پروایی بطو که بسر خود از جایش خیز خندیده نوهنگوش را ندیده با قهر و غضب آمد از خفایش دویده نقشه هایش برباد رفت نوهنگوش بر خفا رفت از خفای نوهنگوش گروهی پولیسا رفت و جا شد در مسرکه در درونی تنکه نجیب من دو بگفت ببین افتی خنوکه او را به محبس برد برو صابون بخرد ببین حالی خود شد بشوید از تو شد نوهنگوش ترمه شد دلم کمه آرام شد نوشتنی این شعره چند روز و چند ماه شد تماشا کنه دوام شد دوامی سریه ها شد گوش کنه تاجیکی شد نمیفهمه ترکی شد استودیا هم صدا برایت کنم دعا هر صدای دل تو هم صدای دل
آقا این شعر بود از دل و جان برای یار و دوستان. کسی خواهد گوش کند پارچه از حامیان. دوام دارد این قصه پول باشد در کیسه. طاهر شعر نویسه آینده پالیسه. مؤلفی این سرود بر شما میگه درود. سلامت باشد یاران با قصه